هستن. شما هم میخوری؟ سبزی دسته چند سلام هایی چند؟ بعد تو؟ شدن همه خانم بیام خانم بپا این محتوای داخلشه 5 لایه ولی این هفته نه همو هستن.
Play by USB drive. آبشم تیملیه 80 بدم میخوری شما ها میخوری؟ من بفهم زنونه مردونه بفهم روغندونی هاشون جا شکری این بر بریم اونجا بیا این بر بریم این بر بریم این بر خیلی کجا چند تاست بده؟ تو چقدر پول میخواد؟ I'm going home, yes. I'm going to buy something.
داریم برعکس میریم باید بریم اون بر کاری با توضیح اول نداریم. حالا یه دونه اون ستاره که میگرفتن شما دیدین؟ نه دیدم چه بایی؟ ماشینی نمونه گوهاشو داشته باشین آدم بدونه چیه شبیه نمونه تو آدم خواستم آتی